تیمپینی هم اومد. تیمپینی و پلاسکی و هرناندز و پندندگی شد. دست ببر بالا. سر جات وایسا. خب زانو بزن. خب زانو زدم. بخواب بزنی. بچه الان میاد اینجا پولمون از همون میگه. خب داداش پول حلال نرو بذار بهتون ثابت میکنم. اینا رو ور میدارم هرناندز. هی اون مال منه، پول منه. این پول خلافه. پول منه. نگرانش نباش و بعد ترتیبشو میدم. یعنی چی ترتیب میدی؟ یعنی چی؟ به خونه خوش اومدی کار. منتظرت بودیم. ما رو که یادت نرفته کار. نه خیر سرکار تمپلی، فقط نمیدونم چرا اینقدر طولش یادم میره. برو تو ماشین. نمیخوام. آروم باشه لعنتی. بنابراین سرش رو پا. لبینو نزده که صفت عوضیه احمقای مکسیکی. بنازم پلیس فوش میده. کیفم کیفم میگه کیفم. من قبل انگلیسی بلد نبودم. میگم فکر میکردم میگه اموپه. کجا بودی کار؟ خونوادت چطورن؟ خب من به خاطر عزادی مادرم اومدم اینجا، تو میدونی. آره میدونم. خب دیگه چی کار کردی کار؟ هیچی. من الان تو لیبرتی سیتی زندگی میکنم. من تمیزم، هیچ کاری نکردم. پس میگه من همون نه تو هیچ وقت تمیز نبودی کار؟ داداش همون بودم الان. یه ما خوشتی بیاجا نایده بودم. این یه اسلحه هست سرکار پولاسکی که 10 دقیقه پیش ازش استفاده شده برای کشتن افسر پلیس. سرکار پندلبری مرد خوبی بود. سریع کار میکنی کار. دیدی که من همین الان رسیدم. چه خوب شد ما تو رو پیدا کردیم و تفنگ وزید گرفتیم. اون تفنگ من نیست. به همه زخمت نگو کار. مشخص نگو کار. این دفعه دیگه از من چی میخوان؟ یه قطار ما هر وقت به تو قبل بکشنش بیرون همین چرخو بکنم تو کوچه به کوچه دونه تو رو بخوایم تو رو پیدا میکنیم. پس سعی کنید یه افسرهای پلیس رو یه جایی نکشید. دیالوگش هست بشه. من اونجا رو برای خودم بهتون میگم. شما نباید من اینجا ول کنی. اینجا منطقه بالاساست. تو که تو گفتی اینجا بیگناهی کار. خیلی خوب اینم کار 57 داره. خیلی خوب برو شد. سرکار پندلبری کشته شده و تمام. اینو پلاسکی میگه. لعنتی بازم اون داستان همیشه. گوگن بدترین جای دنیا. 5 سالی میشه که تو گروه بستی نشدم. ولی بالا اهمیتی نمیدم. بالا اهمیتی نمیدم. دو شخص چرخونه اندازه خود سیجه. بنازم جون بنایت. همین اول بازی ما اومدیم جون بنایت زدیم. بنازم سوار ماشین میشیم. دومی رو که من عادت دارم میزنم. بنازم پیکونو بده من. پیکونو بابامو بده. بچه ماشین در واقع ماشین 2 در برای بالاسا بود. این پیکانه الان افتاده تبدیل شده به چی؟ دیگه خودتون میدانید. بیا پایین. به سن اندریاس خوش اومدی عوضی. San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Landed the heinous gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep. Beefing with anybody, competing, even police. سن اندریاس واقعا گفت. برگام داداش تازه پیکانو خریده بودم. خاک سرت. تازه پیکانو خریده بودم. بچه ها شاهدن.
پیکان نازنین ما طبق داستان بازی ما باید مجاقه بریم اون کسی اصلا پشت میرم نیست فقط پیکان همین است اونم حداقل قبل از اینکه همه چی رو به هم بریزن. اوکی ماشیست نمیدونم چون تغییر حداقل 400 حداقل یه زانتی ها میکردیم ماشین سویدمون مثلا چرا زانتی ها سپی نکردن؟ حداقل زانتی ها میاموردین و وارد بازی میکردین جای ماشین سوید میذاشین ناموسن نمیشود بنازم کاتسین تنها جایی که لگی توش نمیبینم بنازم ننم بزنه پایین بچه ننه مامانم خب دیگه من ننتم خوشتی بود در این اگه ننه شو دوست داشت خونه در نمیره بچه راستی پارت بعدی یه شگفتی خوب براتون دارم فکر نکن خونه رو عوضی اومدی احمق بیگ اسپورت منم کال آروم باش سی جی اوه خدایا ببین کی اومده ببینم تو حالت خوبه پسر نه پسر مرگ مادرم خیلی ناراحتم کرد بچه بیگ اسپورت رفیق نمیدونم چرا این اتفاق باید میافتاد ولی بهت قول میدم قاتل مادرتو پیدا کنم تو گو نخور خودی خیابونا خیلی سازن همون جوری که کتاب مقدس هست ما هم نظر کرده ایم هم نفرین شده دفنین شده به انا کدوم کتاب مقدس؟ به انا همون چیزی که ما رو میخندونه و به گریه در میاره ولی حالا باید ترتیب کارا رو بدیم بزن بریم قبرستون سر خاک برادرت یالا مانیا قبرستون؟ هیچی با هم دیگه میریم قبرستون بچه رسی پشت صحنه این یه سری شایعه شده تو اون آشپزخونه بالاست هستن آره عالیه واقعیانه ماشین خوبی داری اسمان تو منو میشناسی ارزش واقعیشو نمیخواد ارزششو از صدا کجا میان خومت من این 5 سال گذشته ادیتور تنگ شد بچه ما اینجا سانسور نمیکنیم میخوایم بچه پارتای من همه بدون سانسور سلام بچه ها ببینیم کیا پیدا کردم هی کار از دیدنت خوشحالم ولی بچه چون پارت اولی من این باورم نمیشه که اون مرده من ولی پارتای بعد یه مدرسه خط دیگه هست که تو پیچوندی احمق درست واسه برایان ای اون مادر منم بود پس 5 سال گذشته کجا بودی؟ بچه هی داری کدوم گوری میری؟ برو کنار میخوام برم سیزو ببینم باشه برو آره جون خودت ولی بهتر سر و سر اون عوضی ها نذاری تو فکر میکنی کی هستی؟ لااقل شخصیت دار نه که تو خیلی آدم حسابی هستی کار بهش بگو هیچی نمیتونه بگه اگه باش خوب رفتار کنی چه عیبی داره چطور میتونی این حرف رو بزنی؟ اینقدر به تو ربطی نداره لعنت به تو بچه خواهرش دوباره شروع شد گم بشه داره بودیم همه یکی از چی این پلیسا از تمپنی و پولاسکی منظورت چیه؟ هرنانده پولاسکی انگار روی نظر داشت به غیر از اینکه مادرت مرده همه چی به هم ریخته بذار یه چیزی نشونت بدم تونی اونجا خاک شده دویل کوچیک اونجا دویل بزرگ اونجا همه قاطی کردن اول به هم تیراندازی میکنن بعد سوال و جواب میکنن خب به من چه سیجویو ببین حتی من دیگه بود رکابی اومدم بقیه با لباس سبز مگه من لباس مشکی بپوشیم ماشین بالاسا دارم بیان این طرف باید برگردیم به محله اینجا تحقیدان دیوونگیه یه دو تحقیق از دارم پاهم بازم اگه یادت نرفته دنبال من بیا نقشه رو ببین کجاست خیلی خوب بچه انگوشتم بیاد
متاسفم رو میاد. من هر کاری میکنم نیاد ولی متاسفم نمیشه. سویچ به قول پسر داریم سویچ. همه چی اینجا فرق کرده. بالا سار من دیدم. چطوری اینقدر بد شد؟ فکر کردم اینجا منطقه خانواده است. ما خانواده پدرای فرضی ما باش کاری نداریم. اومدم یه پارت بدون نقش. سویچ کجایی؟ بچه شنیدین دیوی شیشه چی گفت؟ چیز دار که گفتن چیز نمیگم. داش من جونم داست من اینقدر داست من خدام عزیزم خدا یا ما خوشتی بیاجا نهیده بودم. تکون بخور سیجه. داشت تکون لعنتی ماشین بالا تا جدا بشین. خود تکون بخور. بودو پا بزن عشقم. نمیخوام بزنم. رایدر کو آنجاست؟ تازه دیدمش. تو دست و پا چلوف نیستی. راست میگی؟ بیا. پس چرا عقب میافتی؟ دشمن جلو تمایز دادن. اسم کو آنجاست. بساب کنم به بازی برمیگردیم مگه نه؟ فکر نکن. بیا دیگه. اسماک. قبل از اینکه بریم اینقدر No God! سوال شرقی تو رو نازی کرده. بنازم خودت که خیکی هستی. قبل اینکه من برم سال شرقی لاغرتر از اینی بودی که من دیده بودم. بنازم داداش چیا میخوری عزیزم؟ رژیمی تو رعایت نکردی. وای پام درد گرفت. وای دیگه پام درد. پیکان داشتم ببین دو تا پلاک. گل خوردم. غلط کردم. یعنی بزنی خری. چقدر احترام داره. میگم من بزنی خری. یارو احترامو نگه داشت. احترامو نسبت به شلک نگه داشت. گفته بود داشت خر بشیم دیگه نمیزنیم. میرم گفت تکون بخور سیجه. داری آبرون رو میبری. مشکل داریم زحمت میکشیم. تو نمیدونی چه بلای سر ما اومده. داشت من جلوت نبودم گوزو. خود تکون بخور. اونج حال کردت. من بهشون نشون میدم که اینجا گانگستره. باید بفهمم با رایدر طرفم. کی حرکت میکنی کار؟ مطمئن نیستم ولی فکر کنم بمونه. اوضاع خیلی خرابه. آخرین چیزی که لازم داریم کمک تو. مرد من هیچ وقت تو رو تنها نمیذارم. قسم میخورم. ما میخوایم با بچه‌ها بریم بیرون دوری بزنیم. هم سالی که رفته بودی لیبرتی سیتی. خیلی جا باید برم. خیلی خستم. بعدا همتون رو میبینم. دستگرمی بود. ای بپر بالا همگی بریم بیرون. نمیخوام. آره برو واسه خود یه خورده لباس بخر احمد. نمیخوام. مواتم استاک کن. آدم نمیشه با تو بیاد بیرون. نمیخوام. اصلا نمیخوام با تو بیام بیرون. اسمک البته 100 البته. دمشونو گرم.